وقتی که من عاشق میشم دنیا برام رنگ دیگه است. صبح خروس خونش برام انگار یه آهنگ دیگه است. سلام. بسیار زیبا خوندی. چطوری؟ باریکالله. خوبین؟ همه یک موج موسیقی داریم. آره دیگه. اصلا خواستم با چیز شروع کنیم. آره. با خوندن تو شروع کنیم. آره هر چی که میا خوب خون، من اینجا تر زدم تو آهنگ. این قشنگ خوندی. گروه مجلل کومان واسه عروسی‌ها ببینیم میتره کنیم. واقعا میتونیم ما میدونیم که اگه یوتیوب نشد میتونیم بریم ببین کارهای عجیبی میتونم تو عروسی بکنم. تو عروسی چی میخوردی؟ اگر دیدی رو میز همه چی هست؟ فقط گوشت، موز و گوشت. باقالی پلو همیشه تو عروسی هست. اذیت نمی‌کنه این موضوع؟ خیلی وقت عروسی نرفتم. فکر کنم آخرین عروسی که رفتم ایران بودم. من عروسی خواهرم بود که دیگه باقالی. من فکر کنم 2 بار رفتم عروسی. آقا حسین شما چطوری راستی؟ شما چند بار عروسی رفتی؟ خوبی؟ خیلی کم. منم یادم نمیاد. منم خیلی. تو این بحث صحبت کنی ممنونم ازت. از بک‌گراند چیز شدی؟ آپگرید شدی به صندلی ببرسی دیگه صندلی بده امروز رسید. باز خوشحال. آره از پس زمینه به رو موقعی زمینه. که اون پشتم نشست ما همیشه بهش میگیم بیا جلو دوربین با اون حرف بزن ولی خودت. آره آخه خیلی آدم صحبتی نیستم. بیشتر لذت میبرم که گوش بدم. من از بودن تو در کنار اون لذت میبرم. الان اومدم که شما دوتا راحت تر صحبت کنید. آخ مرسی. آره زیاد پس صحبت نکن بذار ما آره راحت کن. آره اصلا اول بگو که ما کلا نمیذاشیم حرف بزنیم. الان که دیگه اینو گفتی که دیگه ایمان دیگه اصلا من دیگه الان تنها هدفم تو این پادکست اینو نذارم. من تو عروسی‌ها من غذاها که میکس میشه دوست ندارم خیلی. نه دیدی مثلا ژله میذارن کنار باقالی پلو و چیزا اینا. هیچ کس واقعا هیچ کس این کارو نمیکنه. ژله و باقالی پلو فکر کنم یه مثه یه چیز. من زیاد دیدم تو عروسی‌ها میکس میذارن. چون اینجوری نه چند دفعه هی بری. من کلا جای سلف سرویس هم خیلی بدم میاد. آره خاطر چند دلیل. آره یه دونه بستنی فروشی رفتیم تو اینطوری بودی من اینجوری بودم که مگه میشه یه همچین چیزی. شب اصلا خورد بود دیگه تا مدت سر این که فهمیدن که باورش نمیشه یه بستنی فروشی سلف سرویس تو همه میتونن دست بزنن به چیزا. مثلا تو هیچ چیز سلف سرویسی نمیری؟ یعنی مثلا اوپن بافه باشه اصلا نمیری؟ اصلا امکان نداره نمیری؟ نه چقدر عجیب. خیلی. حتی اگه زیرش گرم باشم چه فرق میکنه؟ بدتره. آخه میکشه میکروب ها رو دیگه. اگه غذا گرم اون حرارت یه دونه شمع چیز گذاشتن کاری در تاثیر نداره کشتن چیزا. نه خیلی سخت میگیری. آره خداییش دارم سعی میکنم هر روز بیشتر رو خودم کار کنم. مثلا الان شروع کردم باشگاه رفتن و چون یکی از دلایل اصلی که فهمیدم مثلا باشگاه رفتن به خاطر همین چیزاست. بعضی وقتا خیلی وقتا مثلا 90% اوقات به خاطر تنبلیه. بعد بن اسکرین آره اونم میگم الان 10% دیگه‌ش هم به خاطر اینی که مثلا همین وسواسامه دیگه. ولی تازگی دوباره شروع کردم رفتم پیش آراد وایب لاونج. تو چرا نمیای دیگه؟ تو هم میومدی مدت. من کلاسام خیلی موقع است. نمیذاره درست بشه. بعد رفتم اونجا مت خودمو خریدم. این چیزی که روش ورزش می‌کنی. تو می‌کردی این کارو؟ مت خودمو هم جدی؟ خب من خیلی دیر به ذهنم رسید این موضوع. بعد خریدم گذاشتم اونجا که یه ذره حداقل میگم این مال منه. سال هاست. من از قبل کووید من مت خودمو خریدم. خیلی فکر آخه من چیز میرفتم. من کیک باکسینگ که میرفتم ببین واقعا یکی از کثیف‌ترین جاهای دنیا. یعنی این متاشون میدیدم مشکی شده دیگه و اونطوری تمیز. یعنی اینطوری بود که اوکی هر کسی که مثلا عرق از زیر پای خودشو تمیز بکنه. بعد از مردم میومدن عرق خالی کثیف. کلا میگم تو باشگاه یه ذره بعد وسواسی نباشی دیگه وگرنه خیلی اذیت میشی. میتونی وسواسی هم باشی دیگه. بعد میتونی. من اینجایی که میرم میدونن سیستم منو برام همیشه خیلی پرفکت و اصلا کلا باشگاه خب. ولی اینم بهت بگم من اگه جای تو بودم نمیذاشتم کسی به من به قول خارجی ها شت بده برای اینکه مثلا آدم تمیزی هم. اینکه تو نمیری سلف سرویس و اینا به نظر من یه هایر چیزه. به نظر من کاملا اشتباهه اخلاقم. نه اتفاقا نه شلتر باشم یکم و شل بگیرم. و مخصوصا تو زندگی هر وقت سفت میگیری بدتر سرت میاد همیشه. نمیدونم. نه من اینطوری نمیخوام. چی میگن صابون رو هر چی محکم‌تر بگیری ماهی رو. آره ماهی رو. صابون هم میشه یه جورایی. پرنده رو تو نباید بذاری تو قفس. آره درست.
ولی خلاصه نظر آدما اذیتت بکنم به خاطر عقایدی که داری و به خاطر علایقی که داری. تو چه خبر؟ هفته خوبی داشتی ها؟ معلومه رنگ اشغال کردی. آره چقدر برنزه. خواستم گفتم این تغییر خیلی برنزه شدی. خوش گذشت به تیوب خرید و برد. چرا نمیفهم چرا اینجوری داری میگی؟ میخواین از اون درش بگو تعریف کن. نه تو تعریف کن. وایسی قبل از اینکه به اینا برسیم میخوای در مورد ایمیا صحبت بکنی و ترندینگ روی یوتیوب خیلی ببین و اسپاتیفای. آره اسپاتیفای رو نمیدونم هنوز اسپاتیفای واسم چیز نیومده برام آپدیت نیومده که ببینم چند نفر تو اسپاتیفای دیدم. اسپاتیفای خیلی الان تعریف میکنم بازیشو داستان و بازیش چه جوری کار میکنه که بچه‌ها بیاد بگیرن سیستمشو. ولی حالا خود چیز که ترکوندیم بچه‌ها مرسی از تک تک کسایی که شیر کردن ویدیو رو دیدن موزیکو رو گوش دادن. از همینجا بوس میکنمتون. خیلی از زحمت کشیدیم واسش. بعد خیلی اصلا نمیدونی یه باری از چیزی خالی شد که وقتی میبینی آدم دوست دارن اصلا اینجوری که آخش یعنی همه خستگی آدم در میره. واقعا همه خستگی آدم در میره. خیلی دوستش داشتن بچه‌ها. کلی کامنتای بالا تازه یه روز الان اومده. الان ذوق دارم ببینم چیا میشه. آدم‌ها تو یوتیوب دارن ریاکت میکنن بهش. کلی دیدم ویدیوها رو خیلی باحال اتفاق افتاد. یعنی خیلی همونا دارن دور ریاکت میکنن. یه سری آدمای جدید بودن. حالا میخواد یه دونه ویدیو درست کنه که خودش ریاکت میکنه به ریاکشنای بچه‌ها. آره یعنی ریاکت تو ریاکت میشه. بعد آرت ورک اینا دارن درست میکنن. کلی دارن گوش میدن مسیج میزنن که مثلا ویدیوش بچه‌ها همه وایبای مختلف داشت که مثلا یکی لاست آف اس واکینگ دد دقیقاً تو سر ما همینا بود. موقعی که داشتیم توم ریدر لاست آف اس فرام خیلی فهمیدن. اصلا توش موقعی که داشتیم ضبط می‌کردیم خودتونم میگفتین او مثلا این اتیکه شبیه فلان چیز این اتیکه. آره خیلی اصلا چیز بود. جاهاش دیدی چه باحال بود. آره لوکیشن گیره. بعد بچه‌ها تو که اونجاها بودی میفهمی چقدر کات خورده از یه لوکیشن. مثلا یه تیکش که پرده رو میزنه که میره تو اون اصلا یه جای دیگه از یه روز اصلا انقدر باحال کات اینا با هم چسبیدن. مثلا 10 تا لوکیشن رفتیم فکر کنم واسه شون تو یه روز 10 تا لوکیشن رفتیم. بعد این لوکیشن ها همه رو تو هم چیز کردن. خیلی باحال بود. صندلی من هی میاد پایین کم کم هی دارم اینجوری میخوای صندلی بیارم حواسم باشه بدمش بالا. خیلی باحال بود. همه چی خوب بود و ریسپانس های خوب گرفتیم. بچه‌ها خیلی دوستشون خودمون خیلی خستگیتون در رفت. الان خیلی انگیزه داریم واسه آهنگای بعدی. سر قبلی و اینه که خیلی وقت افتاد دیگه. بله. 7 ماه که داشتیم آهنگ مینوشتیم رپ می‌کردیم مینوشتیم. الان چی مثلا 2 تا آهنگ بعدمون از الان ضبط شده است. تموم و چیز شده. تموم که نشده. یکیشون کامل تموم شده. اون یکی هم 99%. بچه‌ها من نشیدم. واسه هی میذارم من هی پروسه هر دفعه میذاری میگی این تمام نشده ها. این تمام نشده. یکیشون ولی کامل تمام شده که هدف اینه که مثلا هر 2-3 ماه دیگه آهنگ بدیم بیرون که بتونی روی تو بازیش بازی اسپاتیفای این بود که اسپاتیفای خیلی از ویویی که میگیری به خاطر پلیلیست شدنه. یعنی اسپاتیفای خودش آهنگ تو اگر خوشش بیاد میذاره توی پلیلیست‌های مختلفی که داره. بعضی پلیلیست مثلا کسایی هستن که 2 تا آهنگ دادن بیرون ولی مثلا آهنگ دومشون رفته تو پلیلیست مثلا 15 میلیون ویو داره. خب یعنی اصلا عجیب غریبه پلیلیست بیفتی. یعنی اصلا بستی به پلیلیستی که هست که میفتی ولی وقتی مثلا تو اون خوباش بیفتی دیگه تمومه. مثل ساجستشن یوتیوبه که توش ولی خیلی چیزتر خیلی دیگه انگار مثلا تو رو بذاره تو پلیلیستی که مستر بیست مثلا نفر قبلی مستر بیست گوش داده بعد بیاد تو رو ببین یعنی اتومات کلی ویو میگیره. کلی آدما از اونجا میشناسن تا از این حرفا. بعد یه آپشن داره که اگر میخوای پول بدی واسه این کارا که من اون کار نکردم چون که میخوام بیافتم تو این پلی. حالا سیستم پلیلیست افتادن چجوریه اونجوری نیست که فقط بعد مینیمم مثلا 6 هفته قبل 4 تا 6 هفته قبل آهنگت آپلود باشه تا اینا اصلا بیفتی تو اون پروسه که اینا وقت کنن آهنگ تو رو ببینن. بعد ما سر فرام از مثلا اینجوری نه مثلا یه هفته قبل آپلود شده بود مثلا 10 روز قبل آپلود شده بود مثلا هیچ وقت شانس این که تو پلیلیست بره نبود. ولی مثلا سر ترک های بعدی خیلی دلم میخواد این کارو بکنم. بعد صحبت کردم با آرتیستایی که مثلا خارجی هم باشون صحبت کردم که مثلا ترکشون مثلا 20 میلیون ویو داشت. بعد گفتم چه جوری اینجوری گفت مثلا پلیلیست. بعد گفتم چه جوری همه چی بهم یاد داد توضیح که مثلا 6 هفته قبل بذاری بعد پیچ کنی آهنگ تو. بعد یه دونه مثلا متن بنویسی که توضیح بدی که چرا من باید برم تو این پلیلیست. چرا مثلا من لایق اینم که من پلیلیست. بعد اون کسی که اون پشت ببینه بعد تصمیم میگیره واسط که آقا بعد مثلا اسپاتیفای کانادا مثل که یه گروه کوچیکن
که تصمیم میگیرن. ببین واقعا از کانادا داره بدم میاد. یعنی یوتیوب کانادا 3 نفرن، اسپاتیفای کانادا دوری یه گروه کوچیک. اینو می‌خواستم بگم. این خوبه. خب من اگه یه جوری بتونم با اینا آشناشم با اسپاتیفای کانادا خیلی باحال میشه دیگه. مثلا بگم آقا آهنگم گوش بدیم، ما تو کانادا آقا کانادا آرتیستاش هم کمتره خیلی نسبت مثلا با آمریکا اینا دیگه. با اینکه اینقدر به آمریکا نزدیکی نمیتونی اینقدر تو سرت بزنن به عنوان یه دونه کشور. خیلی عجیب غریبه. من فکر کنم اگر مثلا ما با یوتیوب کانادا صحبت می‌کردیم طرف میگه ما واقعا 3 نفریم که یکیشون هم رفت شدن 2 نفر کلا. یعنی کلا بخوای با یوتیوب کانادا اتفاق تو کانادا بیفته 2 نفرن که می‌تونی باشون. از یه طرف خیلی خوبه، از یه طرف خوبه، هم دیگه رو میشناسیم. مثلا تو یوتیوب کانادا هم دیگه رو الان همشون رو میشناسیم. ولی از اون طرف هم خب مارکت کانادا خیلی کوچیک‌تره دیگه و قبول کنید اصلا آخه مارکتش کنار آمریکا اصلا کنار آمریکا هیچی نیست. مارکت آمریکا میدونم، ولی منظورم که اینا یه مارکت مشترک با هم دیگه دارن. فکر کنم چند وقت پیش دیدم کل مارکت کانادا قد یکی از ایالت‌های آمریکا، مثلا یکی از ایالات خوب مثلا چی بود نبود، نمیرسید بهش. یعنی به ایالت هم نمیرسید، چه برسه به جمعیت داره آمریکا. اینو میفهمم، ولی به نظرم باید یه ذره بعد این دیگه وقتی اینقدر با هم دیگه البته خب ترامپ نمیذاره. خلاصه پلیلیست شدن خیلی مهمیه تو اسپاتیفای. آره. که خیلی باحاله که مثلا ترک قبلی اون که مثلا 600,000 تا چیز داره، همش خود بچه بودن که رفتن اکتیو گوش دادن. این هیچیش پلیلیست و مثلا پخش کردن و این برام بر بزنن، فقط بچه‌ها خودشون رفتن که این خیلی مثلا افتخار بزرگی واسه ما که مثلا اوه آهنگی بود مثلا به آدما نشون میدیم که مثلا به این پلیلیست نشون میدیم که آقا ناکو بدون پلیلیست ما این همه آدم ما رو دیدن دوستان چیزا اینا. حالا دیگه ولی بعدیش اینه که وقتی دیگه اون پیچ میدی دیگه بعد دعا کنی دیگه که اینا مثلا حال کنن باهات و اون ترکت بزنن تو پلیلیست بذارن. خیلی به نفعته، خیلی به نفعته. یعنی همش ترک بعدی رو اینجوری میگم دور خدا اینا بذارم. اینم که بخوای 6 هفته قبل بذاری خیلی سخته. یعنی من اصلا اصلا صبرشو نداریم. یعنی مثلا اینجوری من فقط آهنگر بیادم بیرون واسه مهم نیست اصلا. به غیر از اونم حالا برای من اینطوریه اگه مثلا دارم یه ولاگ ادیت میکنم اگه وقت داشته باشم من همینطوری، یعنی تا لحظه آخری که میخوام آپلود کنم هی دارم تغییرش میدم، هی دارم دقیقاً همینه، هی آهنگر گوشم نکنه بعد مثلا. آره دقیقاً همینو میگم. ولی خلاصه حالا این بعضی پوینتی بعدم فقط داری میزنی خرابش میکنی، پروداکت داری خرابش میکنی و از بین میبری. یکی از به نظرم یه هنری اصلی که آدم که تو کار هنری داره کار میکنه اینه که بدون کی بس کردن خیلی چیز مهمه، چون آدم میتونه تا ابد هی ور بره. مثلا یه نقاشی مثلا میدونی بعد بدون کی دیگه این قلمو رو بذاره کنار بگه آقا اوکی دیگه، حتی اگرم بریم بعدی، چون که هیچ وقت 100% اون چیزی که میخوای نمیشه، هیچ وقت هیچی پرفکت نمیشه، همیشه یه چیزی رو مخ آدم هست. نه. من تا حالا هیچ کاری نکردم که بگم پرفکت تو زندگی. نه من تصمیم گرفتم از کاری که میکنیم خوشم بیاد و دوست داشته باشم و دیگه مثل ویدیو آخرمون که به نظرم ویدیو آخرمون اتفاقا بیاد امروز صحبت کنیم. ویدیو آخرمون نینتندو خیلی طولانی بود، طولانی ترین ویدیو تاریخ کومان رو داشتیم. خیلی ادیتش خیلی زمان برد. آره تو 2 روز داشتی کامل ادیت می‌کردی. تو تونستی ویدیو رو ببینی یا مثلا تا دقیقه 38 دیگه گفتی بسه؟ دقیقه 14 دیدم واقعا. آره. بچه‌ها دوست داشتن؟ من خیلی دوست داشتم. سر پلی استیشن استرسشون دیدم بچه‌ها دوست داشتن، ولی این یکی دیگه خیلی طولانی بود. نه من کامنت‌ها رو خوندم، همه دوست داشتن. یعنی کامنتایی که خوندم خیلی پوزیتیو بود. با شایانم که صحبت می‌کردم پوزیتیو بود. بعدش با خانواده‌ام که صحبت کردم وقتی فهمیدم براشون یه سن نوستالژی داشته خوشحال شدم. اون چیزی که تو ذهنم بود واقعا اتفاق افتاد. مثلا مامان من هیچ وقت نینتندو بازی نکرده ولی دیده بود که مثلا ما سوپر ماریو الان میدونه هر چی چیه خور بازی میکنه، مامانمش قارچ خور. آره یعنی اون موقعی تو که من یادم ما این کنسول رو برات خریدیم، من اینو چه خوشحال. بعدش اصلا تا آخرش اینی که براشون جالب بوده. مرسی بچه‌ها. آخرش هم که ادبت کردم آخر ویدیو. امیدوارم بچه‌ها تا اونجا نیده باشن. مطمئنم یکی نفر در موردش صحبت نکرد. نیدن رفتن. چرا ندیدید؟ با برید یه ساعت ویدیو رو ببینید. خیلی خنده. بعد یه ساعت ویدیو چیز قشنگ تاریخ یه چیز، یعنی اونجوری هم نیست که مثلا خیلی، ولی بازم دمتون گرم که نگاش کردین و امیدوارم که خوش اومده باشه. حالا فکر نمی‌کنم پارت بعدی همچین ویدیو بگم چون که گفتی دفعه پیشم خیلی سخته، همینو گفتی ولی از فرداش رفتیم دنبال کنسول، میدونی؟ آره دقیقاً. نه خدایی اینه که برای ما بعد یه سری ویدیوها چیدین بمب جالب قرار باشه. ویدیو دیگه که داشتیم در واقع پادکستمون بود پرنسس تریتمنت. بچه‌ها فقط سر موضوع چیز با ما مشکل داشتن، غذایی.
یعنی که کی پول کیو باید بده. خیلی بحث داغیه تو بابا اصلا بحث داغی نیست. خب با من داشتن چیزی میگن یا تو داشتن بیشتر؟ با تو داشتن موافقت میکردن، با من مخالفت. با تو که نمیخوای پول ایشی بدی؟ آقا نگو اینطوری بعد یکی گوش نده فکر کنه واقعا اینطوریه. من گفتم من دوست دارم، من همیشه دوستم خودم پول رو بدم خب، ولی هر از گاهی دوست دارم یه مثلا اینطوری بگه اصلا یه تعارف به من بزنه. آخه یه مشکل هست، ایمان وقتی میره رستوران گرون ترین چیزا رو هم سفارش میده. خب من هر دفعه با ایمان رفتم بدبختم کردم، مهمونت کردم. داستان سیب زمینی رو میتونم تعریف کنم؟ تعریف کردیم واسه بچه‌ها یا نه؟ تعریفش نکردیم. تو الی بودیم، توی لس آنجلس که رفته بودیم همون ویدیو ولاگ داشتیم میگرفتیم. من ناراحتم حسین دارم نمیزنه حرف بزنه. آره جدی. ولی خب دیگه نه داستان من اصلا دیگه نگاهش من این چشم که کلا نمیبینه، این بر اصلا نمیبینه. چرا خاطر همین نمیزنه حرف بزنه چون این بر نمیبینه. این داستان رو تعریف کنم بعد میان سوالای حاشیه‌ای و جنجالی که اصلا دارم. نه حسین میخواد تیوب سواریشو تعریف کنه. آره نه من سوالای خیلی جنجالی دارم. ایشون میخواد جنجالی باشه. بچه‌ها بمونی که سوال جنجالیمو تعریف. رفتیم توی رستوران، این بار اولش نیست ما این کارو میکنه، این روال کارش اصلا این کار. یه دفعه هم همینجا این کارو با ما کردیم. رفتیم رستورانه، از این رستوران استیک هاوس ها تو ویدیو نیست چون که روز آخر بود، هممون هم خیلی خسته بودیم و اینا و غذاش هم افتضاح بود. واقعی است بخوام من گفتم که من تا حالا توی این لس آنجلس این هم رستوران رفتیم اینا، یه جا استیک هاوس باحال نرفتیم با هم یه استیک بخوریم. کی انتخاب کرد جا رو؟ خودم. ولی خب من که بلد نیستم اونجا همه چی چیه. سرچ کردم ریتینگش خیلی بالای رستورانه، بیا نزدیک هم هست بیا بریم اینجا. پاشیم رفتیم اونجا. رستوران خیلی بزرگ بود، توش خیلی خوشگل نبود، فقط خیلی بزرگ بود. بعد نمیدونم آدمایی که توش بودن از این آدمایی بودن که معلوم بود که همشون دارن، مردای سمبالایی بودن که همشون معلوم بود اومده بودن واسه خیانت کردن. ببین یعنی اصلا از اون جور رستورانا بود، فضای خیانتی یه مرده بود قشنگ فضای خیانت، بوی عطرای تند خیانتیشون داشت میومد. همه از این پولدارایی که معلوم بود این خانومه سناب عجیب همسرشون نمیخوره باشه. بعد اصلا کلا وایش معلوم بود از لباس، اصلا کلا حالا. بعد ما نشستیم اونجا شروع کردیم غذا سفارش دادن، مثلا من اینو گرفتم میون گرفت. بعد ایمان یهو واسه غذاش آقای پرسید که ساید این استیک چی میخوای؟ ایمان برگشت گفت بوژی پوتیتو رو میخوام. اوکی گفتم که بوژی پوتیتو این چیه؟ باشه حله از این حرفا. بعد غذا رو آوردن. بعد این بوژی چی میشه به فارسی؟ خیلی با کلاس مثلا خیلی بوژی خیلی شیک از این حرفا. غذا رو آوردن، بعد دیدم یه سیب زمینی واسه ایمان آوردن که یه سیب زمینی معمولی بود، یه انقدر روش خاویار انداخته بودن، خاویار مزخرف. حالا بهت میگم. بعد من اینو دیدم گفتم انقدر خاویار تو این رستورانی که همین الانش هم همه چیز خیلی گرون بود. گفتم ایمان چیه سفارش دادی؟ بوژی پتیتو چیه این کمش خیلی غذا رو که نخورد ایمان چون که خاویار دوست نداره. بعد این کارش بعد آخر سر که تماشا چیز آوردن چم باورم نمیشه 70-80 دلار. ولی بذار پول اون سیب زمینیه بود که ایمان تازه نخورد، یه قاشق ازش خورد. بعد اینجوری بود که دوست ندارم اینو چون که همش خاویار بود. من یه اشتباهی که بعد تازه توقع دارم که مثلا خودش هم حساب نکنه دیگه ایمان. من یه اشتباهی که قبلا میکردم این بود که میرفتم تو رستوران، از اون ویترس میپرسیدم یا ویتر میپرسیدم آقا مثلا چی خوبه اینجا، و فهمیدم که این اشتباهه. آره این کار اشتباهی. و بعد دیگه شروع کردم سوال نپرسیدم. من موقعی که نشسته بودیم یه میز بغل دستمون بود که هم آقا خیانتیه بود. نه اینا یه سری یه سیب زمینی دیدی مثلا صبحونه میری مکعب من فکر کردم این اونه بوژیه. اصلا به قیمتش هم نگاه نکردم راستشو بخوای، نخوندم چیه. گفتم خب تنها پوتیتویی که از همونه دیگه. 80 دلار. ولی موقعی که آورد واقعا بهم 80 دلار آمریکایی مثلا میشه 100 دلار کانادایی پول سیب زمینی دادی که همش جالب نبود. نخور. یکی از چی میگن یکی از پایین ترین نقاط زندگیم بود موقعی که اونجا میومدیم بیرون، ولی من خودم اوناب کردم بهش دیگه. جدیدن یاد گرفتم خودت مسخره کنی دیگه کسی مسخرت نمیکنه. خودم اونجا خودم به خودم گفتم. خودت به خود گفتی که آره دیگه. یه استوری هم دیروز گذاشتم از ورک اوتم، بعد خودم رو دیس کردم، صورتمو دیس کردم دیگه، همه خندیدن دیگه، کسی نگفت قیافه رو ببین. این استراتژی دیدم استوری درست الان یادم افتاد. خیلی بگو تو تعریف کن داستان چیه هی میخوای تو دلت گیر کرده بگی. بگو خب از کجا شروع کن؟ از هر جا میخوای شروع کن.
نمیدونم میتونیم از اونجا شروع کنیم یا نه، ولی من اگه بودم از حرف خشایار شروع میکردم. بگو داستانتو بگو. خشایار رو بگی چی بود داستانش؟ بگو هر چی میخوای بگو. جمله خشایار رو بگو. جمله بذار تعریف کنم با آخر سر جمله خشایار رو میگم. باش بگو. به ما زنگ زد کورو، به من مسیج داد. گفتش که برنامه چیه؟ گفتم شل بیکار. بعد گفتش که میخوایم بریم دریا، میخوایم تو آب و این چیزا. گفتم آقا من پایم بریم. بعد یه نیم ساعت بعد کولد پلانج. آره کولد پلانج. یه نیم ساعت بعد مسیج داد گفتش که برنامه عوض شد. فردا آب، امروز میخوایم بریم گرمی لایلند. تا اینجاش درسته. گفتم آقا من پایم بازم. هم امروز هم فردا بریم. بعد زنگ زدم به ایمان گفتم آقا این گرمی لایلند چی داره؟ بریم نه بیام نیام. بعد گفت خیلی به درد تو نمیخوره، یه سری غذاست و تو هم که خیلی مثلا پیکی هستی تو غذا، مثلا خیلی به درد نمیخوره. غذا دریایی چون خیلی داره دیگه. یه فیش مارکت در واقع. همه چی داره. تو ویدیو رفتیم. گرنویل مارکت رو تو ویدیو رفتیم مثلا. برای تولد من رفتیم. همه چی داشت. خب آخرین باری که من غذا دریایی خوردم و همه دیدی. بعد خلاصه که گفتم اوکی اگه شماها میان فقط واسه که دور هم بودن میام، حالا اونجا غذا و این چیزا نمیخورم و اینا. بعد خلاصه که گفتم که آره اگه همه میاین منم میام و اینا. بعد مثلا شد قرب ساعت 2 اونجا، تو اول گفتی 1 بعد گفتی 2، بعد مثلا شد 1:30 اینا. زنگ زدم به ایمان، با ایمان اینجوری که من داونتاونم ولی بعید میدونم بیاد. بعد مسیج دادم به تو گفتم که اوکی اگه سپرینا میان منم بیام، که اگه دو تایی دارین میرین دو تایی برین. بعد اینجوری بودی که نه مثلا اوکی ما میریم، ایمانم میاد اونجا میبینیم سپهرم تو راه و این چیزا. خلاصه من لباس پوشیدم و بلند شدم رفتم. بعد مسیج دادی گفتی که 3. خب بعد 2:30 رسیدم اونجا، با ایمانو پیدا کردم، با ایمان حرف زدم، با ایمان با تو حرف میزد، میگفتش که داره میگه نیم ساعت دیگه، داره میگه 1 ساعت، هیچی 1 ساعت رو ما اونجا. ایمان قبلش هم اونجا بود. آره من از سمت خودم باید بگم داستان رو، ولی خب آره. بعد ما غذا خوردیم و تموم شد اینا، تو که پیچوندی. خب یه جوری نیومدی. بعد زنگ زدم بهتون که کجایی، رفته بودین یه جای دیگه، یه بر دیگه شهر. 4:20 دقیقه راه افتادم، 6 و 10 دقیقه رسیدم به شما. خب و یه حس عذاب وجدان ریزی داشت، همش بهم میگفتش که ببین من فردا تو رو 100% میبرمت رودخونه. بعد داشت برنامه میریخت ماشینو کجا پارک کنیم، از کجا چی بخریم. آخه ما همه اینا رو با هم صحبت کرده بودیم. آره ساعت چند بریم، ساعت چند کی بیاد دنبال کی، با 2 تا ماشین بریم کی رو همه برنامه همش بودن. هیچ چی دیگه. فرداش هم کنسل شد. خب کاش میگفت کنسل شد. فرداش نتونستم که کسی به حسین گفت که برنامه نیست. اصلا گستم. من فکر کنم من بهش گفتم که حالا میشه دید خودم بگم. بگو. من که با کمردرد خب نشستم تو خونه. شما یعنی چی؟ ببین این ترحم‌ها رو اینجا دیگه درد. این که از من نمی‌دونم تو رفتی کولد پلانج خورد. اگه می‌رسم که خیلی عصبانی می‌شدم. نرفتم گفتم میخوام برم وایسا. با درد سنگین نشستم تو خونه. گفتم که چیکار کنم چیکار نکنم قبل از اینکه بریم گرنویل پیش بچه‌ها. بذار یه کار بکنم کمرم بهتر شه. کیمیا پیشنهاد کولد پلانج داد بهم. خب رفتم ولی وایسا داستان تعریف کنم. وایسا بعد وقتی رفتم اونجا کارام کردم. بعد اینجوریام که بیا که بعد زودتر من برسم به بچه‌ها و فلان و اینا. زنگ زدم به ایمان گفتم که ایمان من دارم الان میام، ببخشید که اینجوری شد، منم که میدونی کمرم اینجوری و فلان. من سریع خودم میرسم. بعد ایمان گفت حاجی من دیگه غذامو خوردم تو نیا. گفتم که خوشحالم که اونجا بودم. ایمان بابا چرا یه ذره وای میسته، حالا من کلا 1:20 دقیقه دیر کردم، چرا وای نستادی من برسم که چیز کنم از این. گفت نه دیگه من خودم تو هم به مثلا من دیگه نیا. که من اصلا نمیخواستم من برنامه ایمان حالا حداقل ببخش اینجوری شد، حالا اونجا بهت برگذاشت. نه خیلی هم به من خوش گذشت. من که تو خونه الکی نشستم داشتم مثلا گوشیو نگاه می‌کردم، اینجا حداقل اونم هوا خوردم، حسین رو دیدم، کلی رستوران رفتیم خوش گذشت به اینا. حسین که تهش برگشت پیش خودمون، تهش همه چی به خوبی و خوشی تموم شد. آره رفتیم اونجا، اومدم بشینم، کوروش میگفتش که بشین. بعد مثلا تا اومدم بشین پاشو بریم دیگه. واقعا زشته دیگه. کنم از عمد داشتید. زشته. نه به خدا نه. برنامه های سر به هم ریخته شد. خشایار میگفتش که کوری زندوز برنامه روزتو به هم نمیزنه، برنامه ماهت رو میزنه. یعنی تو برای 1 ماه خراب میکنی کارو. فرداشم با چیزی کنم. من احساس کنم تو داری یه ذره جو میدی. خب درسته که منم میخواستم تو رو خیلی ببینم، ولی
کمرم واقعا بریم سر موضوع بعدیمون. موضوع بعدی چیه؟ از همون دزدی شد دوباره. شیشه ماشین دوباره شکوندن. آره ما توی دفعه فیلمش هم داریم. میخواید همه چیزو فیلمشو؟ فیلمش دست پلیسه و ببین من حالا با اینکه آقای خارجیه ولی ببینم میزنمت. یعنی ببینمت به توهین میکنم و بعد میزنمت. فیلمشو نشون بده. فیلمشو بچه‌ها اگه میشه. خیلی باحاله. آره ما دوباره یعنی من لم داده بودم ساعت 12:30 یعنی اینطوری بودم که خب دیگه میتونم برم بخوابم. همه کارامو کردم، همه اتفاق افتاد دیگه. الان شل کردم رو مبل. حسینم تا یه قبلش پیش من بود رفت دیگه. منم دیگه همونو شل کردم رو مبل که دیدم که مثلا هی داره نوتیفیکیشن میاد. منم گوشیم خیلی بعیده که یعنی نوتیفیکیشنایی که میاد معمولا مال آلارم و چون مثلا توی خیلی تعداد نوتیفیکیشنایی که میاد و میلرزه خیلی کمه. گفتم ببینم چه خبره. بعد دیدم که نوشته که جلوی در استودیو یه آدمه. بعد نگاه کردم دیدم که 2 نفر با دوچرخه اومدن و بعد اینطوری بودم که خب من الان باید چیکار کنم. ببین من موقعی که بلند شدم و رسیدم به استودیو فکر کنم مثلا 10 دقیقه طول کشید. یعنی یه سوار و تو رو هم هی زنگ می‌زدم سپر، مثلا سپر چون خونش نزدیک منه دیگه که مثلا بیاد. اونم جواب نمیداد و اینا دیگه. من رسیدم استودیو که به تو زنگ زدم. اینطوری بودم که خب من الان نمیدونم باید چیکار کنم. ماشین خودم پیاده شم اینا یهو بریزن سرم چی. گفتم شاید یارو مثلا یه تومه چیزی گذاشته چون میدونه مثلا اینجا کار میکنیم و اینا شاید یهو بیان دیگه. منتظر شدم تا حسین بیاد. اول داشتم با تو صحبت میکردم یه ذره عکس و اینا گرفتم. بعد دیگه اومدم تو یهو دیدم که دیگه یعنی در واقع عزم خودم رو جذب کردم اومدم توی استودیو درو بستم. یهو دیدم یه ماشین پولاب کرد. ببین منو میگی با تمام وجودم از رو ماشین دویدم بپرم بیرون که مثلا دزده رو بگیری، مثلا یه مانعی بشم از ورود این آدم. که و دیدم حسینه دیگه. حسین اومد و دیگه شروع کردیم جمع کردن شیشه وسط خیابون. فکر کنم تا 2:30 صبح اینجا بودیم دیگه تا جمع کردیم و یا رفت و هیچی هم تو ماشین نبود. یعنی فقط اومد شیشه ماشین شکون و رفت. خیلی هم رو مخه. جا رو نگاه نمیکنه. من از این زورم گرفت. یعنی فقط واسه شما داشبورد چی بود؟ آره فقط رفت تو داشبورد گشت و رفت همین. یعنی هیچ چیز دیگه رو هیچی بر نداشته. هیچی آخه ما قبلش هم یعنی همون روز داشتم من ماشین کار میکردم این ور اونور رفتم و اینا. موقعی که اصلا خواستیم پیاده شیم ماشین رو گشتم که ببینم چیزی تو ماشین جا نذاشته باشم. چیزی تو ماشین خیلی حس بدیه. ویدیوشو چند بار دیدم. چقدر ریلکس این کارو میکنه. خیلی ریلکس زد و اصلا انگار نه انگار. یعنی تازه 2 نفر بودن. اولیه مثل اینکه اونقدر حرفه‌ای نبود و کارآموز بودن. اینترن بود. دوزبط داشتم. آره گفت بشوی گفتن نه بریم. توی یکی از کانورسیشن هاشون یارو برمیگرده میگه که it looks empty. میگه که به نظر خالی میاد. اون یکی میگه نه این یه مدل جدید این ماشینه. یعنی بشکنید امیدوارم توش یه چیزی باشه. یعنی این که مدل ماشین جدیده حتما یه چیزی تو ماشینش داره. یعنی واقعا اولیه رو کاری ندارم چون نمیخواست بشکنه ولی دومی که اینو مجاب کرد ببینمت. ولی خب خوبیش اینه که دیگه بیرون دوربین گذاشتیم. اینش خیلی خوبه. آره میبینیم. آره نه دوربین گنده الان گذاشتیم. نه آخه ایمان کلی بعض اون کلی چیز بالا. الان ببین الان نزدیک استیشی برق میگیره. آره تمام مین نگذاشته دیگه فقط یه کارایی طرفو میگیریم. آره دیگه این دفعه بهت گفتم میگیرمت و میندازم پشت تراک میکشم. به خاطر نه اینطوری بگم پولش اصلا مهم نیست. اون درد سری که برای آدم داره که بعد میگم ما تو 2:30 صبح حالا ویدیوهاش از داشتیم شیشه جمع میکردیم هر روز زمین. بعد فرداش برو مثلا ICC کلیم رو انجام بده، بیمه رو متقاعد کن، فیلم ها رو بفرست، پلیس ریپورت انجام بده که بخوای یه شیشه. یعنی دیگه اصلا به درد سرش نمیارزه دیگه. ولی دوباره مورد حمله و خشونت قرار گرفتیم ولی من از این به بعد خشونت بک انجام میدم. گفتم بدونی آقای دوست پادکست رو نگاه میکنی آقای با نمیدونم بچه‌ها به گوشش میرسونن دیگه. یعنی من همین چیزان که می اومدن تمیز میکردن گفتم نه خارجی بودن. قشنگ معلوم بود خارجی بودن. دو تا سفید پوست بودن. متاسفانه انتقام بگیرن ازش. آره سوالای جنگجالیمو شروع کنم. از حسین پرسیدن چه سوال جنگجالی داری؟ قرار نبود سوال جنگجالی قرار نبود ولی الان دلم میخواد که سوالای جنگجالی ازش بپرسم. اصلا من یه بچه آبرو دارم اونو اگه حفظ کنیم خیلی راضی‌ام ازش. آخه میدونی بچه‌ها اگه کامنت ها دقت کرده باشی خیلی‌ها روی حسین یک کراش سنگینی دارن. دیدم تو کامنت ها خیلی‌ها سلیقه خیلی بدی دارن. چه متواضعم هست آقا حسین.
بگو ببینم سینگلی یا نه؟ سال اول میخوام بدونم آدما الکی رو چیز نکنن. آره اوه سوال جنجالی دوست داری؟ سوال بعدی چیه ایمان؟ تو سوالی ازش داری؟ من اصلا نمی‌دونم قرار چرا سینگلی بپرسیم. چرا سینگلی؟ دلیلش چیه؟ نمیدونم مثل همون سختگیری که تو همه چیزا دارم تو این اوه سختگیری یا وقت نداری؟ الکی چرت و نه پرت. سختگیرم ولی اکتیولی دنبالشم. اوه اکتیولی آدم دنبال چیز هستی. هنوز کیس مورد علاقت پیدا نکردی. حسین خلاف منه، خیلی ازدواجیه. من بگیرم ازدواج کردم دیگه. اوه سنم رسید دیگه. میخوای ازدواج کنی الان پس؟ تو فکر ازدواجی؟ بچه چی؟ بچه هم دوست داری؟ گفتم دیگه 3 تا بچه و ازدواج و من همیشه میگفتم 25 سالگی میخوام اولین بچه‌م به دنیا اومده باشه. الان 25 وقتی رسیدم تو هنوز خودت کار داری. وقتی رسیدم 25 فهمیدم خودم هنوز بچه‌ام. برو 45. آره حاجی. نه ولی باحاله، به نظرم باحاله که انقدر میدونه چی میخواد بچه میخواد، ستام میخواد. من خیلی زمان میخوام. آره ولی همه پیدا میشه یارت، نگران نباش. الان هم چیز درس تو داری چیز میکنی، امتحاناتو داری میدی. اگه میشد یه لینک بذاریم بکشم بالا. لینک چی؟ که بچه‌ها بیان چیز کنن با دوستشن. دوستش میرفتی تو این برنامه عشق ابدی و اینا. نمیدونم داره چی میگه. اصلا چی داری میگی؟ آخه گفت لینک بکشم ولی منظورش از لینک نمیفهمم. آقا بخور نظرهای لینک چی بذارم؟ مهمان برنامه با نظرهای میزبان‌ها کاملا متفاوته. آره من فهمم بدونم چی. ببین عشق ابدی دوست داشتی تو همچین برنامه میرفتی؟ نه خیلی حس میکنم خیلی گل به خودیه. گل به خودی؟ آره یعنی به ضرر تمام میشد. آره بیشتر آبروتو میبره تا اینکه بخواد معرفت. تا اینکه واقعا عشق ابدی تو پیدا کنی. اون که اصلا هم تایپ من اصلا تو برنامه. به سولمیت اعتقاد داری؟ سولمیت چی میشه؟ معادل فارسی چی میشه؟ عشق در نگاه اول نیست. نیمه گم شده. نیمه گم شده اعتقاد داری؟ ببین فکر نمیکنم. نه خیلی دوست دارم یکی یهو پیدا شه. سوال عشق به نظر تو یعنی چی؟ سوالی شروع سال اینجا ازش بپرسم حال میده. تا الان سوالا نپرسیدم. اینجا مزخرف. من عاشق چیزم ولی مثلا یکی بیاد درباره رابطه‌اش با من قدم زدن تو هوای اون که خیلی دوست دارم، ولی مثلا صحبت کنه بعد مثلا از من کمک بخواد خیلی دوست دارم. جدی میگی؟ خیلی دوست دارم. چی کمک عشقی ازت بخواد؟ آره مثلا میگه مثلا با دوست پسرم و دوست دخترم اینجوری شده فلان شده، مثلا بیا چیکار کنم؟ خیلی سخت. من اصلا نمیخوام تو این شرایط باشم. خیلی شرایط سختیه. نه بخوای به طرف ادوایس بدی خیلی سخته. داشتم تو معمولا من میام پیشت ادوایس هم میدم. آره ولی خیلی یعنی میگم خیلی ازت میام پیش تو. بیا پیش من ببین بهترین از ایمان ادوایس نه با بیا پیش خودم بهت بهترین ادوایس. من ادوایسی که بهش میدم خیلی سلف سنترده در مورد خود. یعنی من همیشه میگم خودتو انتخاب کن توی تمام این شرایط. سلامت خودت مهمه تا نظر بقیه. و اینکه کامنت ها رو خوندی دیگه، بچه‌ها با نظر ایمان یکی نیست چیزشون. بچه‌ها بزرگ میشن یاد میگیرن چیزا رو یواش. اینکه خودت خوشحال باشی خیلی مهمه توی هر حتی رابطه. میگم با خانواده کراش چیه؟ سلبریتی کراش گفتم اون دفعه ازت پرسیدم اینا رو، تکراری سوالام پس ازت. حالا بگو دوباره، میخوام یادم بیفته. یادم نیست کی بود. خارجی بهم بگو که منم بشناسم. خارجی نداره نمیشه که. یعنی چی نداره؟ خیلی خارجی باز نیستم، وطنی. آها بریم سر موضوع نه داره حال میده بهم. وایسا حال میکنه موضوع. بفرمایید. چند دقیقه نگاش کنم ببینم مثلا که میخواد گذاشتی وسط داره گرمم میشه. آره تازه دارم چیز دارم میشم، داره انجینم داره راه میفته تازه الان. بریم ولی به ذهنم رسید که از بچه‌ها میپرسیم. بچه‌ها میپرسیدن از حسین چی بپرسیم. هفته دیگه سوالاشون رو بپرسن. ما بعداً دفعه بعدی که حسین دکورمون نبود میتونیم ازش بپرسیم. موضوع هفتمون اینه که الان خب تابستونه دیگه و اگر که بخوای نخوای داریم به آخرش نزدیک میشیم. واقعیتشو بذار بگم الان آخرای جولای دیگه. چندم امروز؟ 19 جولای. اگه توی تابستون چه کارایی نکنی اون تابستون حساب نمیشه برات. اصلا یعنی توی دوران بچگی تو تابستون کلا تابستون خیلی یه چیزش همینش خیلی رو مخه که چی؟ آدم
متوقع میشه از خودش باید این کارو بکنم. مثلا تو اینستاگرام میبینی طرف مثلا لب آب دم چیز منم میتونه داشته باشه. میخوام جدای اون داشتم میگفتم کلا این خیلی آدم من تابستون آدمو چیز میکنه انگار باید حتما اون تابستونه باید فشاره یه فشار رو آدم که آره که میبینی بقیه دارن چیز میکنن من با حتما من تو ونکوورم خیلی 10 برابر میشه چون هوا عادیان خیلی بده و مثلا کلا 4 روز خوب داریم میگی با حتما تو این 4 روز همه کارهای دنیا رو بکنم وگرنه دیگه نمیتونم تا هیچ وقت انجام بدم. تو ونکوور که خیلی خیاری یعنی بعضی موقع اصلا واقعا نشده چه میدونم تابستون که میشه همه میرن قایق میگیرن و یعنی یه جوری اصلا مردم خیلی لاکچری تابستون رو جشن میگیرن. من امسال یه روز تابستونی میخوام باهات آقای ایمان. این هفته بعد بریم یک روز خیلی تابستونی داشته باشیم. ما رفتیم. نه میری فیلمش هم میگیریم. فیلمش هم میگیریم که بچه‌ها همراهم باشن در یک روز تابستونی. من میخوام توی روز تابستونی معمولا دوست چیکارو بکنم؟ من میخوام لب آب باشم. آره من میخوام توی آب باشم. همون دیگه توی آب. من سال پیش زیاد رفتم به واسطه اینکه استودیوم خیلی نزدیک به آب بود و پارکینگ داشتیم و خیلی راحت بودین. من زیاد از این کارو انجام دادم و استفاده کردم ولی امسال خیلی داره سخت. امسال من هیچ کار تابستونی نکردم. من تنها کاری که تابستونی که میکنم میرم تو بالکنم میخوابم زیر آفتاب. واقعا این کارو میکنی؟ چه جالب. آره. من کارهایی که لیست دارم از کارهایی که تو تابستون میخوام بکنم. یکیش اینه که میخوام برم میوه بچینم. اینو من خیلی دور بریم. 2026 نه هنوز میشه الان میوه‌شی. سیب یکم دیگه فصل سیب چیدنه. سیب اون چیزا رو سیدره رو باید بریم بزنیم. سایدر بود چی بود اون؟ سیب چیدن تو آب شنا کردن. خب به نظرم خیلی کار تابستونیه. آخه وقتی هوا خیلی گرمه یکی از بهترین کاری که می‌کنی تو آب دیگه. آره. چیکار می‌خوای بکنی؟ همش آب هندونه. هندونه خوردن کلا. هندونه خوردن یه جور دیگه میشه. یه هندونه مشتی خوردیم ما چند روز پیش. یه هندونه خوردم شیرین. خیلی حال داد. هندونه برام مهمه. آفتاب گرفتنه برام مهمه. ببین من همیشه توی تابستون همیشه یادم که من کلاس شنا میرفتم. کلاس شنا میرفتم خیلی سنگین و اصلا استخر رفتن توی برنامه هفتگیمون خیلی بود. یعنی من تا یه سنی شب واقعا هفته 1-2 بار میرفتم استخر و این خیلی عجیب بود. بعدم گفتم نزدیک غرق بشم یه دفعه تو استخر تو شیراز تو استخر کوثر یه چیز داشت یه سرسره داشت با یه سری از فامیلای من خیلی بچه بودم اون موقع و شنا هم بلد نبودم. فکر کنم اینو قبلا یه جا گفتم. فامیلای مامانم می‌خواستن برن استخر رو منم گفتم منم خیلی دوست دارم بیام فلان. اینا ما رو بردن. آقا ما رو گذاشتن بالا روی سرسله ما رو رفتیم رو سلسله سل خوردیم ولی پایین هیچ کی سل ما رو نخورد. همه یادشون رفت. ما رو گذاشتن بالا هولمون دادن پایین و دیگه کسی پایین من نگرفت و من چیزی که یادم اینه یه غریق نجات من آورد. این برای کیه؟ اینطوری بود که این بچه رو چجوری ول کرد. یه تا من داشت میافتاد من مثل که داشتم میمردم کوچیکه بودم. همین بود دیگه. و مامانم آره تو هم خطرناک بود. مامانم منو رفته بودن لب ساحل خیلی موجای گنده‌ای میومد. بعد از این تابلوام داشته فکر کنم که مثلا نرو لب ساحل. و من تو بغل مامانم بودم موج میزنه ما رو میبره. و فکر کنم من از مثلا راهم نمیتونم برم نوزاد بودم. بعد آره تو اینو خربزه گرفته بودم بالا. بعد اصلا میگم شاید اون یکی از دلایلی هست که من الان اینجوری شدم. داشتم غرق میشدم. یکی هم که مثل که به دنیا اومدم همون روز افتادم از دکترم. بر همین اتفاقات متعددی بوده که بهش میگن سوئیس چیز. اتفاقات متعددی که من باعث شدم الان این آدم عجیبی که اینجا رسیدی. خب فکر کن یه دختری هست آقا الان اومدن برای تو چی حسین؟ رد فلگاتو میخوام مثلا رد فلگ در بیارم. من خیلی والیبال ساحلی خیلی دوست دارم. نکردم. والیبال ساحلی چه چیز عجیبی گفتی ها. میری واقعا؟ ببین اگه من پایه داشته باشم خیلی میرم ولی متاسفانه پایه ندارم. بعد منم یه شخصیتی دارم که هیچ کاری رو تنهایی دوست ندارم انجام بدم. یعنی خب تو که الان یارو همدم نداشتن که خیلی سخت میشه که بعد هیچ کاری تنهایی دوست نداری بکنی. سرویس کردم. دقیقاً ایمانو ای زنگ میزنم که بریم بیرون. نه به من زنگ بزن. سپر زنگ بزن. به من از بعد زنگ بزن. بهت قول میدم بذار جبران کار از دل در بیاد. حداقل من بهت میگم نه وقت تلف نمیکنم. اون میگه بریم. آره اون میگه ولی بعد نمیاد. بذار از دل در بیارم. یه بار بزنگ بزن. احساس میکنم یک بار سر ریسک
چیزت کردم یه بارم سره سوال انتقامو گرفتم. بعد اومدم تو آسانسور بیام گفتم آخیش انتخاب سر چی تو بازی منو بردی؟ آره هیتلره. آره راست میگی بردی منو. باریکلا. ولی خب رد فلگ واه جدی رفت. واقعا رفتی تو رد فلگ؟ آقا داشتیم تابستونی صحبت می‌کردیم با آدمای دیگه فلرت کنه 100% رد فلگه. تو رو به دوستا و فامیلاش معرفی نکن، یعنی مثلا تو رو پنهون نگه داره از دوستا و فامیلاش. نه خوشت نمیاد رد فلگ. یعنی آقا بعد چقدر سال؟ بعد از 3 ماه تو رو به دوستاش ولی معرفی نمیکنه. 3 ماه هم باز میتونه منطقی باشه ها. بعد از 6 ماه نه دیگه باید به دوستاش بگه. مثلا فکر کن بعد 3 ماه نه فکر کن بعد 3 ماه با هم دیت بیرونین، خب بعد یکی از دوستاشو میبینه میگه آره این مثلا دوستم، آره همکارمه. خیلی رد فلگ بود واسه یا این یا نه؟ خوبه. داشتی در مورد تابستون حرف می‌زدی. من دیگه اصلا من حرفی ندارم بزنم، اصلا نمیذارید منعقد بشه کلام. ولی بپرس. نه بگو تابستون سال خود چه جوری گذشت؟ هنوز نگذروندیم دیگه. من الان دارم به بچه‌ها این وارنینگو میدم. من میخوام برم تو آب که با هم این کارو با هم میتونیم با هم بریم. تو هم میای 100% با هم. کلاس میرفتی بچه بودی که تابستون یا تابستون؟ ما اینای من هیچ کلاسی من نداشتم تو زندگی. نه خودت هم دوست داشتی بری؟ اصلا نرفتم کلاس. یعنی دوستات هم هیچ کس نرفت؟ نمیدونم نمیدیدم. من تو اتاقم بزرگه. بعد کیک باکس تنها کلاسی بود که من زندگیم رفتم. جیتسو رفت 3 هفته درگیره. آره نه آخه بچه بود کشتی میرفت. داشتم نزدیک گوشش می‌خواستیم بزنیم لای در بشکنیم. اصلا چیزا قبل بیام کانادا کشتی زیاد میرفتم، کیک باکس اینا میرفتم، ولی از روزی که اومدم اینجا دیگه کشتی اینا نرفتم. چون میدونی که کسی که گوششون شکسته همسرشون عاشقانه. چی شده؟ من بهت گفتم این اپیزود بود 100% کنسل میشه. تاشو نفهمم چی گفتی. چیه داستانه؟ یکی از عزیزان عشق ابدی. نیدم. نه من عشق ابدی گفتم خیلی وقت دیگه نیدم. من بعد همون موقعی تو پادکست گفتم که از کی بابا خیلی دیگه. من الان مثلا هر چه میدونم 7 اپیزود من چیز نگاه میکنم، بیشتر این لاوالد آمریکایی و پای مختلفی که میاد از توییچ و اینا که بچه‌ها دارن ریاکت میکنن بهش، اونا رو میبینم. اونو رو منم دیدم. ولی اونطوری آپدیت دادم روی عشق ابدی ولی دیگه اصلا تواناییشو ندارم. در مورد تابستون دیگه نمیخوام صحبت. تو در حرفی دیگه در تابستون داری؟ من در مورد تابستون می‌خواستم در مورد کلاسایی که میرفتم صحبت کنم و خاطره نینتندو رو نگفتم. میخوام خاطره نینتندو رو بعدش داده بودی توی بعدش داده بودم که جوری که من نینتندو خریدم و خبردار شدم چه جوری بود و من نینتندو رو کجا بازی می‌کردم. میخوام بگو برام. به صورت خیلی خلاصه اگه بخوام بگم، من خاطره نینتندو خریدنمو کاملا یادمه. ما اکباتان که زندگی میکردیم اول طبقه فکر کنم 3 بودیم یا 4 بودیم، بعد رفتیم طبقه 10. موقعی که طبقه 3 بودیم ما ته راه رو بودیم، سر راه رو یه فکر کنم دوستان بگم اسم خانومه رو یادم نمیاد، شهلا فکر میکنم، ولی 2 تا دختر داشت، شیوا و شراره. اینا خب سنشون از من خیلی بالاتر، من موقع 7-8 سالم بود، اینا مثلا شاید بگم مثلا 18-19 سالشون بود. خب و برای یه پسر 7-8 ساله خب اونا دخترای معقولی به حساب میومدن به هر حال. معقول. و اینا نینتندو داشتن، اون موقع میکرو داشتن و من هر روز برنامه این بود. نفهمم چند سالشون بود؟ 18-19 سالشون دقیقا یادم نمیاد، ولی خب از من خیلی بزرگتر بودن. مثلا سالهای آخر دبیرستانشون بودن. تو چند سالت بود؟ 7-8 سالم بود. تو 7-8 ساله واسط مهم بود دختر؟ 100%. واقعا داری میگی؟ آره. من تا یه سن خیلی بزرگی اصلا تو این چیز درگیره مثلا نه من درگیرش نبودم ولی میفهمیدم. خیلی وقت مثلا تو این سریال‌ها و فیلم‌های خارجی دیدم مثلا بچه مثلا 10 سالشه مثلا یادشون مثلا میگه من دوست دختر دارم. من مثلا 18 سالم شد تازه به این چیز واقعا دارم میگم به این چیزا مغزم رسید که اصلا دوست دختر یعنی چی، یا مثلا من خیلی دیر من نظرم به خاطر اینکه انقدر در مورد هم چیزی مثلا بد صحبت میکردن و محدود میکردن و نمیذاشتن کسی مثلا میبینید همیشه بد میدونستن، یه حس کنجکاوی رو برای تو به وجود میاره که خب الان تو کنجکاو بودی الان خب چی شد، الان چیه، الان چیشه که مشکل داره، میدونی آره من همیشه کنجکاویمو داشتم. کنجکاوی من never died به قول خارجی ها.
خلاصه من یادم هر روز من میرفتم خونه اینا میکرو بازی میکردم و خیلی هم دوست داشتم که میرفتم، مثلا دو تا دختر بودن دیگه، من میرفتم و دختر خیلی بزرگتر از خودم میکرو بازی میکردم. خیلی جالب بود برام. من مثلا چقدر با ولی از موقعی که ما میکرو خودمون رو خریدیم من یک بار هم پامو نذاشتم اونجا دیگه. یعنی به این نتیجه رسیدم که فقط میکرو مهم بود. درست شما همونه 10 سالت میشم و 7 سالت بود، یعنی چی داری میگی ایمان؟ ولی دبستان بودم فکر میکنم و من ببین جوری میکرو بازی میکردم. من این میکرو رو همه جا با خودم میبردم. ما میرفتیم شمال من میوردم، میرفتیم شیراز با خودم میوردم. هنوز در ارتباطی با اون دوتا خانوم؟ نه بابا اصلا. الان کاش میشد پیداشون کنی. میگم من چیزو که رد کردم، من میکرو رو که پدرم خرید شب اومد خونه من دیگه اونجا نرفتم. یعنی دیگه اصلا دلیلی نداشت. بابا چه کمکی در حقیقت کرده از راه بده. من کمکی نکردم ولی آره خیلی. و اینطور نمیدونم چرا خانواده من اینا رو سورپرایز میکردن. حال میده دیگه، میرفتیم با هم دیگه میکرو رو میخریدیم. یعنی بهم نمیگفتن. می‌خواستن یه سورپرایز. من همیشه دوست دارم موقعی که میخوام یه زیو بخرم اون صبری که داری براش میکنی، اون روز مثلا خریدش رسیده، امروز داریم میریم نه دوست دارم توی اون پروسش باشم. سورپرایز رو کلا دوست نداشتم بچگی. سورپرایزی نیست. تو میکرو اینا داشتی؟ نه بعد پلی استیشن 1 شروع کردم. از پلی استیشن 1 آخه تو موقعی که پلی استیشن داشتی یا پلی استیشن بازی نمی‌کردی؟ من چیزی که یادمه یه مدت خیلی خوبی فقط درس می‌خوندم یا مثلا میرفتم فوتبال و ورزش. تو بیرون بودی خیلی. من از بچگی من ترجیح میدادم خونه و پشت تلویزیون. آره خیلی متفاوت بودی با ما. از بچگی ترجیح میدادم خونه‌شو، من ترجیح میدادم بیرون. منم همیشه دوست داشتم بازی کنم. من همیشه دوست داشتم بازی کنم. آخه من می‌دونی چی بود، ما موقعی که میرفتیم بیرون، ما موقعی که اکباتان بودیم، کسایی که من باشون هم بازی بودم آدمای خیلی عجیبی، یعنی آدمای بدی بودن. الان که دارم بهشون فکر میکنم میزدن منو، چه میدونم. یه چیز بود، یه خانواده بود که 4 تا برادر بودن، طبقه بالای ما میشستن. اینا واقعا آدمای بدی بودن. یعنی واقعا آدمایی بودن که ببین یه دفعه با از این حالا تو میگی که کوروش سری تفنگ داره تو استودیو، از این تفنگایی که چی داری میگن تفنگ گول پلاستیکی میزنه، از این اسباب‌بازی‌ها. نه بابا اسباب‌بازی چیه؟ از این اسباب‌بازی‌ها داره و همیشه میگه آره بیایم با هم بازی کنیم. دیدی من همیشه ریلاکتنتم و دوست ندارم این کارو بکنم. به خاطر که یادت میاد از این ساچمه‌یا بود، ساچمه خیلی بد می‌زدن، کوچیکه چیز بود، نارنجی و تیرا. یه دفعه هیچ وقت این تیرش سفید بود. این واقعا از این فاصله اینطوری زد و گیر کرد پایین. یعنی ما رفتیم دکتر و درش آورد. عجب آدمی. اینقدر بالاتر بود. این اسباب‌بازی‌ها خیلی خطرناک. دوران بچگی منم خیلی مد بودن و واقعا چیز خطرناکی بودن. اینجا مثلا بخریم چیزی رو بخری از یه سنی به پایین نمیفروشن، یعنی اصلا خیلی خطرناکه و اکثرا سیفن و این که مثلا اگه که بتونه خطرناک باشه واقعا بعد از یه سنی بالاتر باشی تا بفروشنش. ولی اونجا فرد یعنی به شوخی هم این کارو کرد و این گیر کرد پایین چشم من و من خیلی ترسیدم و خیلی درد داشت و تا شاید واقعا تا بگم باز همین دوست نداری با من بازی کنی. آره ولی من همیشه پایم باور. آره تو پایه همیشه میگه وایس. کلا خوشم میاد آدم پایه‌ای هستی. همیشه پایه‌ای تا موقعی که اتفاق بدی بیفته دیگه، میدونی اینه که بعده. ببین از الان بعد دیگه خودت با من برنامه کن. تموم شد رفت که دیگه هیچ برنامه‌ای نداشتم. راحت تو هم خونه بشینی. اصلا باید با من بیشتر بگی، با من دردل کنی. میخوام یار زندگی تو پیدا کنم. امسال 20-25 سالی که تو دیگه از سینگلی میخوام درت بیارم. برو بریم. ببینم موافق میشی. 100%. شما نمیخواد بفهمید چیز کنی، لطفاً بخون ببینم بچه‌ها چی گفتن. قرار بود در مورد پرنسس تریتمنت به ما بگن ولی من همینطوری اسکرول کردم هیچ کس به حرف من گوش نمیده، فقط دارن کیفشون رو میفرستن. خدا رو شکر بچه‌ها همچنان. خب سال اول از حسین، فقط شبای دیر وقت دختر بزنه. این رد فلگ یا نه 100% تو طول روز بزنین؟ این سوال بچه‌ها؟ آره بچه‌ها دارن میپرسن. درست سوال خودش ازت میپرسه. چی گفتی دختر؟ هیچ برنامه‌ایو نمیچینه اون هیچ وقت. همه برنامه‌ها رو تو باید بچینی. هیچ وقت هیچ چیزیو اون نمیگه. مثلا تو وقتی تو یه برنامه نچینی اونم نمیگه چیزو، فقط تو باید برنامه بچینی. اینو هم دوست ندارم. رد فلگ اینا. رد فلگ های زیادی. رد فلگ های زیادی ندارم. یعنی نمیدونم رد فلگ فکر نکنم باشه. این چت جی پی تی چیزای بدی میگفت. این ده خیلی فوش بده، بعد دهن باشه.
100% رد فلگ. رد فلگه کنار نمیای باش. فقط جلو تو فوش بده چی؟ اونو دوست دارم. یه چیزی هم گفت چند وقت پیش، یه چیزی هم گفت، یه دوست داری گرین فلگ گفت وقتی که دوتایی هستیم بهت خیلی فوش بده. نه به من که نه. چی گفتم؟ من شروع کردم گفتم گورباگه. کتک هم دوست داری بزنته؟ میگه دوست دارم، میگه که یه فیچر که دوست دارم اینه که فارسی رو درست صحبت نکنه، با لهجه صحبت کنه. دختری که اینجا بزرگ شده باشه رو میبرم محضر روز اول. گورباگه. اینجوری از همون نزن حسین. ببین حسین من گورباگه ام. خوشت میاد؟ خیلی کیوته. حسین من فارسی کلی کم بردم. نه من کی باشم که به سلایقی یکی دیگه بگم. من کاملا تو من واقعا دارم، من نظری ندارم، یعنی کاملا نه جدی اصلا زبونش بند اومد. نه نمیخوام فکر کنم مثلا من مثلا بعدم میاد از این موضوع. نه هر کی داره. نه آقا یه ذره بود اینقدرم حالا دیگه نینی به لباس تتو پیرسینگ داشته باشه دوست دارم. یعنی گرین فلگ هم هست تازه برات. آره مخصوصا اگه فوشت هم بده. کتک چی؟ کتک دوست داری بزنت دیگه؟ داش اگه دوست داری کتک بخوری که من خواهم نوکرت هم هستم. وقتی به این رستوران خب حسین کمربند بیار از اون پشت، اون غذای تو رو انتخاب کنه. نه خوشت نمیاد. غذا من خودم هم به زور انتخاب میکنم. ولی رد فلگ واسه سخت نیست اون. همون اگر غذا بخوره چی؟ همش تو رو با اسمای چی صدات کنه، مثلا اسمای مثلا رو پتت میذاری، مثلا موش موشک موشیه، من مثلا اینجوری صدات کنه خوشت میاد. باله نه حالا موش موشک و موشی حالا دیگه پت نمیگه مثلا چی دوست داشتی صدات کنه؟ اگه قرار بود یه دونه پتی صدات کنه من مار کوچولو. حسین بگو گورگور. مار چی که دوست داری منظورم نمیخواد. حسین فیس خوشت میاد. شوندیمش اینجا داری. وقتی که خونه نیستی بیاد مثلا اتاق خوابتو مرتب کنه بدون اینکه تو بگی، مثلا بره تو کشوهاتو همه رو مرتب کنه و کمدتو اینا رو دست بزنه. رد فلگ یا گرین فلگه؟ هیچ کدوم نیست. نه دیگه بگو یکی انتخاب. عجیبه. مثلا خوشحال نه رد فلگه 100%. بر تو رد فلگ دوست من موقعی که ایمان ایکس داره پنهون میکنه ولی تو مثلا احساس کنی هیچی نداری. نه من موقعی که کلیدو به حسین دادم بهش گفتم حسین از این کلید هر استفاده بکن به غیر از سورپرایز کردن من. ما داریم درباره یه پارتنره و حسین بیاد خونت. نه پارتنرت مثلا رفتی بیرون موهای خونه دی مثلا اتاق خوابتو مرتب کرده واسه. نه خیلی عجیبه. اون نداری رد فلگ. تو هفت منو دیده بودی؟ تو ندیدی؟ تو هفت منو دیدم من. اون دوست دختر سایکوه بود میومد تو خونهشون رو مرتب میکرد. یادم نیست ولی دیدم. وایسا درباره اکسش خیلی مثبت هی حرف بزنه جلوت. اکس کیه؟ آلفا. کاش این آهنگر رو کاش میتونستی الان بذارین روش. سیاه‌سفیدش. I'm going down in this bitch. دیدی آهنگر رو؟ یه آقا هست چیز بله دستش میره بالا، یه چیز تاریخیه. کینگدم آف هیون بود فیلمه، ندیدی آقا رو؟ یه مریضی داشت ماست میذاشت. چی؟ بس بهت نشون میدم بعدا. بهت بگی رمز گوشی موبایلتو بهم بده. میدم ولی عجب. کی؟ روز اول به تو بگه؟ نه روز اول نه تمامه. بذار من دفعه پیشم من اینو گفتم. من دفعه پیشم اینو سعی کردم بگم ولی فکر کنم کسی به حرف من گوش نداد. تمام این رد فلگ و این در واقع در مورد چی پرنسس تریتمنت و اینایی که ما داشتیم صحبت می‌کردیم شاید واقعا 95% به این برمیگرده که شما چقدر در این رابطه بودید. آیا این یک رابطه یک هفته‌ایه که تمام اتفاقایی که میفته رد مثلا یه هفته باشه ایمان در وازدت باز نمیکنه، خود در خودت در ماشینو چی داری میگی؟ هر هفته ازت کلی از تو عکس بذاره تو سوشال میدیای خودش. خیلی بازم نه بازم کلا نه. دوست خوشت نمیاد کلی ازت عکس بذاره؟ کلی نه. مثلا یک دو تا خیلی. اگه ازت عکس هیچی نذاره چی؟ گرین فلگ. اوکی باش. بیاد سر کارت بدونی که بگه، فقط ببینتت. به چه هدفی بیاد؟ من هدفش اومدم تو رو ببینم. گفتم من اومدم ببینمت. اومدم بوس زهرمو بگیرم. فوش بعضورتو بهت بدم برم. پدر سوخته. نه اوکی اماش. اوکی گرین فلگ. پدر سوخته. ولی اگه اومده بود مثلا شک کرده مثلا میخواد ببینه تو چیکار داری میکنی.
بازم میخوام بپرسم بچه امیدوارم که شما هم نظراتون رو توی کامنت بذارین که کدوما رو هم نظر یا بگم موشو برام کدوما رو حسین هم نظر نیست. موشو برام موش هرچی میگم نمیتونم گرین فلگ رد فلگ دیگه پیدا کنم. آقا دیگه بس دیگه از جوابای بچه‌ام چند تا ببینیم هفته رو باشه چیو گفتن خواهش میکنم. خیلیش بهم خوش میگذشت. بچه‌ها مطمئنم الان حال کردن با سوالی که پرسیدن. نه خیلی بچه‌ها حال کردن الان با سوالی که پرسیدی. کوکورو پرسیده او میشه قلب به ژاپنی. سلام به ایمان و کوروش عزیز. به نظر من حساب کردن پول غذا خیلی به سن و موفقیت آدما بستگی داره. مثلا وقتی دو نفری که قرار میذارن دانشجو هستن یا درآمد شخصی ندارن بعد هزینه‌ها تقسیم بشه، ولی وقتی دو تا آدم مستقل قرار میذارن بهتر آقا حساب کنه. آقا باریکلا من خوشم اومد از این کوکورو. خوشتون اومد؟ داره بوس بر تو. سوال بعدی از امین. سلام به پادشاه کوروش و ایمان. من هنوز ویدیو رو تموم نکردم. اونم که نظرم راجع به چیزی که پرسین بگم. به نظر من به عنوان یک پسر دوست دارم همیشه من اونی باشم که حساب میکنه و یه طرف مقابل و یا پارتنر بدونی که این کار وظیفه من نیست و مجبور به این کار نیستم. صرفا خودم تصمیم گرفتم که این کار انجام بدم. یه چیز جنجالی بگم. بگو جنجالی تو بگو. یه کاریو برای مدت طولانی انجام بدی دیگه از وظیفه. بچه‌ها لطف مکرر حق مسلم. نه اینجوری نیست. آدمی که درست باشه هر چقدر بهش لطف و مهربونی بکنی این اتفاق نمیفته. ولی اجازه بدم آدمو تو مثلا 3 ماه بشناسید. شایسته نوشته سلام به کوروش، ایمان و علل خصوص ایمیای عزیزم. واقعا موزیک ویدیو پراحساسات مختلف بود برام و خواستم بگم که نقش دکتر ایمان و کوروش دکتر دکتر هانیبال لکتر برابری میکرد. کلی دوست دارم جفتمون رو پیدا کرده. نوکرتم. خیلی تلاش کردم من تو اون صحنه که من دکتری هم نبودم، من فقط یه پوشری به من میدادم و من میخوندم و من میبستم. از گرما داشتیم میمردیم با اون لباسا اونا. بگم گفتیم داستانشو. خیلی گرم. ببین ما رسیدیم اونجا یه استودیو، خب من مثلا به استودیو خودمون نظر دارم، سقف بلند، یه استودیو کوچیک اصلا عجیب غریب داغون. رسیدیم اونجا و داغ. ببین یعنی اصلا بهت بگم خب تابستون که بود هیچی و اون تو داشت بخاری با تمام وجود داشت میزد. اینطوری بگم که مثلا ما 10 بار از اینا پرسیم آقا چرا اینجوری چقدر گرم، و هی میرفتیم بیرون، هی درا رو باز میکردیم که مثلا یه بادی بهمون بخوره و یه نفسی بیاد. فول سوت هم تنمون بوده، چه میدونم ضد گلوله و یه دونه شیلد و ماسک و فلان و اینا. هی میرفتیم بیرون نفس بگیریم. تموم شد دیگه، داشتیم جمع میکردیم اینا. من همونطور یه دفعه که داشتم میرفتم بیرون دیدم که یه ترموستات کنار در، یعنی همون بغل، و روی 28 ست شده. بعد به این کارگر گفتم یه دقیقه بیا اینجا. گفتم این کار میکنه؟ گفتش که نمیدونم، بذار برم بپرسم. به مسئول اونجا گفت این کار میکنه؟ گفتش که آره این کار میکنه. گفتم خب دیوونه 28 وسط زمستون. نمیدونم شما گذاشتین. من نمیدونم اینو خب تغییر میدادین. همون گفتم دیوانه ای 28 درجه با اون لباسا خیلی گرم بود. خیلی گرم، عرق میریخت واقعا، از تمام منافذ بدنم داشت آب میومد. خیلی اول لباسایی که رو هم پوشیده عجیب غریب، جلیقه و لباس و کفش و اینا عجیب غریب. بذار چند از کیفای بچه‌ها رو ببینم. وایسا بچه‌ها کیفاشون دیگه از کیف واقعا من فکر کنم ما دیگه بیایم بیرون از کیف بچه‌ها. سلام به کوروش ایمان عزیز. این وسایل کیف منه، تمام جزئیات رو براتون نوشتم تا راحت‌تر. جزئیات رو نوشته واسمون. اوه چیزی که واسم شاهنامه که واسمون نفرستاده، ولی جزئیات نوشته. من خودم حدس میزنم چقدر چیز میز داره تو کیفه، چجوری اینقدر جام میشه. عطر، مسواک با خودت میبری؟ ناخونگیر خیلی مهمه. سفر 1-2 روزه است. سفره. بالای هر چیزی نوشتن چیه؟ بالای هر چیزی ریز نوشته. با عجب تیزبی چشای عقابگونه ای داری. مسواک، گیره مو، اسپری، همه چی نوشته. پنکه. مثلا من چون که وسواسی ام، مثلا 1 بیلیون سال دیگه این کارو با مسواکم نمی‌کردم که بذارم روی یه جا بغلش سیدیت کنی. چی کار می‌کنی موقعی که می‌خوای بری مسافرت؟ یه دونه می‌خرم. یه دونه نو می‌بری. آره. یه دونه هم سفری دارم راستی. آخرین بار یه دونه سفری خریدم. اینا که لاک میشه تو خودش. کیس داره. چون که هی دوست داشتم هی می‌خریدم. یو وی داره. بسته میشه یو وی داره تو کیسه. و اونو می‌ذارم تو کیفم. آره این دارم. تازه گرفتم.
یکی از اولین اینتراکشن های من با کوروش این بود که من رفتیم خونهشون، دیاد میگه دستگاه یووی داشتی، همون اوایل کووید بود، گوشی من ازم گرفت دستگاه گفت بعدم بهت میدمش، خودت آوار دستاتو. آقای دکتر مسواک هر چند وقت عوض کرد؟ خودت تا 6 ماه. تو میدونستی این موضوع رو عوض می‌کردی؟ قبلش میدونستی؟ خیلی فکر من این موضوع نمیدونستم. آره من این موضوع نمیدونستم، من تازه شروع کردم عوض کردن. دندونه من که داغونه. باز خوبه که چیز روی یکی از دندونام زبر شده، مثل سنباده شده. زبونمو میذارم خیلی اذیتم میکنه. همونی که پر کرده ایش؟ نه قرار پر کنم شکسته. آره همون دیگه. خب چرا روش زبر شده؟ توش خالی شده. توش خالی شده، داره میاد به بیرون دیگه. حالا چیکار کنم؟ الان که بیرونش زبر شده میشه درستش کرد؟ چه جوری؟ میشه پر میکنه درست میشه. بیرونش هم یعنی زبریش میره. بعد از اینکه یه دونه بستنی خیلی شیرین خوردم زبر شد. شکر اینجوری شکایت میکنی؟ نه من شکر باعث میشه بیشتر پوسیده شه، ولی نه به این صورت که مثلا فرداش مثلا. خب من به خاطر من هر موقع که میرم مثلا برای جیم گیری و اینا میرم پیش دکتر دندون، اینطوری که مثلا خر دندونت هم که درست انجام ندادی یا چم نخت هم که نکشیدی و این پایین بیلداپ داری و اون بالا فلان و بیسا، به خاطر این فشاری که رو من میذاره و من اونجا تحقیر میکنه نمیره. الان مثلا 6 ماه وقتمه که میترسی بری اونجا چیزت کنه. کاملا میفهمم. میره اونجا اصلا چرا این فشار، من دیگه اومدم خوابیدم دیگه درستش کن ما بریم. من پس فردا وقت دارم پزشکی دارم، خیلی میتونی بهم بگی که مثلا به نظر من نخ دندونتو بهتر بکش یا مثلا چم مسواک. نه تخریب میکنن آدمو. چقدر پایین بیلاب داری، اینطوری نمیشه آقا. ولم کن، ما که اومدیم خوابیدیم دهنمون رو وا کردیم دیگه. حالا دیگه تحقیرم نکن دیگه، تو سرم میگه نزن که. من حالا انقدر نمیرم مطمئنم مشکلاتم زیاد میشه، میترسم برم اونجا. اصلا من از همین میترسم، چون من هر 6 ماه میرفتم ولی انقدر دیگه آخرین بار به ما توپیدن دیگه اینطوری هم که الان 6 ماه گذشته نرفتم، 1 سال نرفتم. چیزایی تو کیفت خیلی باحاله. امتحانمو میدم، خب خودم میام پیشتون. داداش من نمیخواد تو امتحاناتو بدی، تو اگه اوکی من همینجا یونیت میزنم، از بچهای کماندو هم ویزیت میگیریم، میان اینجا دندونشو درست میکنن زیر قیمت میفرستیم برام. فقط بدونید اینجا کار سانیتری نیست. این کیف یکی دیگه است. ببخشید کیف سلینا گومز واسم عکس کیفشو فرستاده. این دوباره مسواک دارن، چه جالب. خیلی عجیبین. مسواک چاقو داره تو کیفش. باریکلا چه چاقوی خوشگلی میاد. ببینم اون یکم تیزر فکر کنم. اتفاقا خوب نیست اینجوری گفتم باریکلا. بچا چاقو داشتن حالا چیز خوبی نیست. اون یکی تیزره؟ تیزر داره؟ نه بابا. بدونم. نه تیزر. بکنم تو محله خیلی خطرناکی داره زندگی میکنه. اون نمیدونم چی هستن. این چیه؟ من مرزم تیزرم. این تو میدونی چیه؟ این من ببینم. فندکه. نکن دیگه نکن. فندک دود و مود و فندک اینا رو اگر کوما خواستن مثلا آتیش روشن کنن وسط خیابون، امیدوارم اون باشه، ولی حالا اونم خیلی آخه فندک جدیه برای اینکه بخوای. اگر کوماندوی واقعی باشی نمیری سمت دود. این از الان گفتم دود میاد سمت تو. اصلا این چیزا رو نرو دنبالش، من اصلا دوست ندارم. نه دمتون گرم. مرسی که یک اپیزود دیگه هم با بودی. یه کیف دیگه آخرین کیفمو بذار ببینم. بعد داشتنم عجیبه. من کل 5 سال دانشگاه یه روزم کیف نبردم. بذار یه کیف دیگه ببینم. میخوام فنی پک ببندم از این به بعد. میرم این برون بر. خب کیفشون خیلی استتیکه. اینه که میخوام ببینم اسمشون چیه. سنا. ببینم کیفشونو. کوچیکه یه عالمه چیز توش جا میده با اینکه کوچیکه. بذار ببینم. چه کتاب گنده‌ایه واسه اون کیف کوچیک. باقالبالو. کتاب خیلی گنده‌ایه. باقالبالو هم مال مگنیزیوم هیدروکساید. عطر مگنیزیوم هیدروکساید چیکار میکنه؟ فندک دوباره. بچه‌ها دوست ندارم این فندک‌ها رو تو کیفاتون دارم. بابا شاید نیاز دارم فندک، حتما که برای دود نیست که. شاید. لاک آدامس بایودنت خودشم فقط میبینم اصلا. آره نه بیایم. آخه شما اونقدر علاقه دارین به توی کیف که من دارم. خیلی تمیز دارم و یه دونه اینهیلر هم دارن دیگه. یکی رو دیدم تو اینستاگرام چیز کرده، شیرش میکنم ببینین. رفته کیف گفته که من تو ویدیو گفتم تو پادکست، رفته کیف این که تو خیابون 2 روز رفت. تو چیز کن. نه خب راهش این نیست. ببین اول از بذار بهتون من فقط ایده دادم یاد ندادم که چرا نگفتی اول دوستاتون شروع کنین. آره نرو تو اول دوست و فامیل خب شروع میکنی،
مثلا یه آدینسی رو بیلد یعنی به دوستت میگی بیا تو خیابون وایسا، یه جا وایسا توی کافه، یه جای چیز کن، میری کیفشو نشون میدی، چیز میکنی، بعد طرفدار میگیری. خب پیجت گند رشد میکنه. بعدنی که تو خیابون میبینی نگاه کن آقا پیج من نگاه کن خانم، آقا ببین چقدر فالوور دارم، ببین چقدر ویو میگیره، چقدر باحاله. این کانسپت ویدیو میره بعد کم کم انقدر معروفی آدما میان پیشت که حاجی بیا توی کیفم ببین. اونجاست که دزدیو شروع میکنی، اعتمادو که به دست آوردی شروع میکنی یه کیف مردم. خب ممنونم که این اپیزود رو تا تهش با ما بودید. ببخشید اگر که حرفای چرت و پرت زیاد زدیم تو این اپیزود خیلی رندومی بود. دمتون گرم، خیلی دوستتون داریم. حسین تو میخوای خداحافظی کنی تا من قبل اینکه بای بای بگم چون دیگه نمیشه. میشه بازم تشکر کنم که موزیکمون رو گوش دادن بچه‌ها کلی. خیلی دمتون گرم، خیلی دوستتون کل خستگی ما رو بردین. خیلی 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 زیاد دوستتون دارم. بای بای. بگو نه خداحافظی بکن تا من بای بای هم بکن. چه آلفا خداحافظی. بای بای.